یه واساب چطوری بچه هم استرسم هستم و خیلی خوش آمدید به این ویدیو. داخل این ویدیو اومدیم پدواز بازی کنیم، اما اگه هر مچ ببازیم چیتم بهتر و بهتر. قبل از اینکه برسه ویدیو لایک و ساب فراموش نشه. بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. اوکی اومدیم مچ رو بعد من قراره این مچ رو با اتو کلیک بازی کنیم. لطفا میدونم بند نشم سرور. بچه شما نمیتونید سی پی اس اون بالا ببینید. برای این من اینو گذاشتم روی این سی پی اس که چون تیرکس ماین متاسفانه ایتای کلیکرش رو کسر نمیکنه و اینکه من مجبور شدم اینو بزنم رو پی سی بدار کسر کنه یا اول فقط داشت بمیر دوش ترسیدم یه دونه آیرن سود یه دونه فایربال نمیشه کلی بلاک. آره بریم ساکا من این بوله داشتون هم سری داشت تیم بعد 3 تا دایمند یه دفنس نمکی هم بدیم. اوکی یه ترات یه طرف. اوکی حالا یه دونه فایربال 2 تا گپل و کلی بلاک. حالا بریم بقیه رو بزنیم. حتی میدارم یالو فایربال نزنه بریم. خب ایول بمیر ایول بزدم. نایس فاینال میشه یه فایربال تو صورت یارو. نه من آیرسو بمیر بدین که بد نداره. بریم بلو رو بزنیم. اوکی وای های کامبو نمیتونم یه دونه تیلی درست الان دایمند رو بر نمیدارم چون آره بلو بدش که اینجاست چه خوب ساخت بکن اینم یه فایربال چند تا گپل و کلی یلو به تخمم یلو پینک به تخمم میگم پینک رد اینم داداشمه ردو که زن نخرونو اینجا بمی جون مادر میشه دایمند رو بردارم. 2 تا استریکسل دادا. اوکی باشه من میتونیم هم چندم و اینکه آره من یه سیف بار کنم. اوکی همونجایی که شما چی ندید دوباره ترای میکنیم. فقط شیفت رو میگیریم یه گوشه سیف بار کام میکنیم و گاد بریج میزنیم. نایس ایول داشت تا اونجا آمدی. حالا اون یه ذر دیگر هم میسک باشه این روز به امام زمان نمیری همینجا. اوکی خوش من چند من که آره ما باید پولیگان راش بدیم. بله 12 دقیقه سیف بال پیری اصلا داخل مچ یه گپه کلی بلاک و اشغال. خب من دفنس بدم تا نیمدم بده ما رو یام کنم. امیدوارم یه آقا ناکجابات چرا نوبرید. اوکی همون جلو داشت هیت موقع هیت بمیر